سلام دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. عصر یه روز جمعه پاییزی اومدیم به خیابون سی تیر تا حال و هواشو با هم ببینیم. این خیابون که یکی از دیدنی ترین خیابونای تهرانه، چند سالی میشه که با حضور غرفه‌های غذایی به استریت فود تهران معروف شده. جالبه بدونید 15 موزه در این محله وجود داره و اهمیت تاریخی و گردشگری این محله رو بالا برده. قیمت غذاهای این خیابون مناسب و کیفیت غذاها خوبه. ضمن اینکه تنوع بالایی هم داره و هر غذایی بخواید توش پیدا میشه.
از اینکه تا آخر ویدیو با من همراه بودید ازتون ممنونم. لطفاً با لایک و شیر ویدیو و ساب کانال حمایتمون کنین. اگر نظری دارید داخل کامنت ها برام بنویسید.